دوستا انجمن نجوای قلم مثل ارسال بعض امسال مطابق مسابقه کتابخانی را بندوبست کرده و این سال کتاب تاریخی است. هر سال تقریبا نمی طرح دیگه هدف ازیه که یک ولتا از تاریخ آگاه شنه چری که قوم ازرا دا حافظه صفره زیرو صفر دیگه تاریخ همیشه زیاد چی مرازی خاطر کتابالیش تغییر نم داده بین ازرا دویمی کی شوق کتابخانی د بین ولتا پیدا شنه آفرینی انجمن نجوای قلم متشکری من ازو استاد ضیای وفایی که است بلده 20 نزوزات فیز شرعی بنا که در این مسابقه حصہ بگیره البته اولادایی که لایق و مستحق از نگاه لیاقت و فیس دادن نمیتونه و منایی که آتایی ندارن و منایی که آتیش زیاد اقتصاد ضعیفه دیگه 20 نفر را که است از طرف استاد ضیای وفایی تشکر از اونا فیس شده داده میشه لحاظا بورین انجمن نجوای قلم منجی نام نویسی کن دیگه 20 دنیا شمار که است استاد ضیای وفایی تشکر از اونا فیس شمیده سلامت باشیم.